سلام علیکم دوستین همدیارین نازنین همشهریین هر جای سوید تسوینید تسشنید تمرد سلامتی از مولا طلبم فوق وقت خوش بید صحت سلامت بید نور براس ایده خو موضوع سرکنم نور ماشند ماش تاریخند ماش زندگیند یه سخ یه خوشه ممنون روزند امام زمان به دنیایت تم روز تم فکرت مبارک بود لیومت فک وقت سخ ودد تم چدین تم جماعتین تم خیشت تبارک فکرت مبارک فک وقت خوش بید عشر روز لب مقدس روز لب بزرگ میتید ماش زندگیان ماش تاریخند خب ماش نورینج موضوع ده تعیین انسچو جس ادمنین لبجنده خویشن چوده این مسئلات گاب دادم ده یو زویرو لب اساسی گاب یو تربیت شیده به کودکین تا نوجوانین ده نوجوانین کودکین مش باید سرانگ تربیت کنم خب کودکت نوجوان و تربیت کامده وابسته از مکتب شد لبده ایدغل تر چی جماعت دید یعنی بیده تما اویلا و تسلیفید یعنی خانواده تروید دید تر دادت نان تر غلدین ده خیشت تبارین زد تروید دید فقط اما ماشن پومیر خلقند اگه یک برده خو جامعه ایده بدرو ماش زندگی سکنم جامعه شناسی قد تربیت چستم یا اگه جامعه شناسی ده فقط دنیان دنورتسا دین عرای پویا عرای اساس یه جامعه شناسی دینه جامعه شناسی فلسفه جامعه شناسی علمه مش بعد یک دخو پامیر یک دیو هرای پوزک اندرچه چوش یک دیو درونم که چه سامده مش پامیر یک دیوند کادند بعد از مش فکر کنم بده کودک نوجوان سرانگ تربیت کنم دینه لبده اکواد مردمین دیت فکر کنین دین و علمت فلسفه نفهمین یا من ده عقل اجازت بیور ندید یعنی ده عقل کور نپد دوین بعد لوین ده اگه هر چیز کتابن سیاث یعنی ده قرآن سیاث یا دیگه کتابین سیاث اگه باید ماش زندگی کنم اما شیعیند هاد اسماعیلیند از فقط لبده عقل قدم ادنال راست کتاب هر چیز سنوشت اما یک کتاب اکوه اصران دیوان نوشت شده مردمین اکوه اصران زندگی چه چوش یا اکوه اصر مردم یا نورینج مردم نیست نور باید و ماش علمه ات فلسفه وام قدی کار کنم خب ماش بومیر خلق عموما فکر فلسفه دیوند این اصلا قدیم است زمانی ده مصر پیدا شد یا که فلسفه مصرایزم
قین ده و ده مترائزم دین لفت مترائزم فلسفه زندگی بود کس دن دیده فلسفه فکر چی دو اد مش خلقت یه میراثت ریدش یه بعضن تشنیت از بعضین دلیوین رو امام مظهر خدای امام نور خدای امام خدای گونه حلول ار آدمین کشت دید شیع نلب مذهبین ده بیبدرون دین دستگاه گاپینز ده دادین ایکو فلسفه یا فکر چی دو به فلسفه ده داد امام خدای پیغمبر فقط دید فلسفه دیور کنین ای دستگاه خوش کتا تنانت لیوین قاق فکر ده نکنین لیوین ده در دلیل باید در ویده ده چیزید میث الوین ده تلوین ده اید مهرت میثین جدا از یک دیگر مهر یعنی خیر میث خیرند اکو به چیز لیوین شلوه اکو به شلوه ایده یا یثچ ارزمادت یا داد ار میث را ایده گویو دستگاه گاپیده پامیرند چوپانین یه بای درونه بینید یک بارت یه نور دید تردن بای درونه تا از ایدن میث را تولد شد ایده چیزی ده اگدین ده تاثیر دیگه دینین تمس سرنگ لپیده عیسی مسیح مثل بینید گویا اسی باکرا جنکند ایده بیچار جنکند تولد شد جن ودد لبینده یه نور خدایی ود عیسی مسیح چیزی که تاثیر ده پیغمبر اسلام هم مثل وینده غار درونند اورا درونند یدخو جبرائیل بده یدخو ورده وحی بود ایک تأثیر مترائزم یا آیین فلسفه مش دادینت با بینده به روایت ده سید 7707 سال در پرو میثرا تولد ساسودش ایده چلا الدین ده روز تولد ده کریسمس و متسلیوین یا رجدستو اید اساساً میثرا روز تولد اید خب فلسفه فکر چیدو درباره دین بعد است علم فکر چیدو بده یک وقت مردم ده وقت لبده علم فکر سکنین وقت نور ایدس کورین چوش ده فلسفه ووش دین قطع علم قطعین لب قریب دی چوش یعنی ده فلسفه تا علم دایم از یک دیگر درس و ده علم دین دایم قریب دی بود ده تسلی دین عالم دین ار مولات ار آدم ده در باره دین گپ صداد بین عالم دین لود ده بعد از دوره رنسانس در اروپا علم از دین صاف جدا شد تا دین لاک چود طاقت خود دین اگه خود طاقت که قد کلیسان درید خود نه فلسفه پیدا ریدت نه علم اما اسماعیلیا دوره رنسانس اسلامی ده یا از به طرف خلیفه های فاطمی مصر از به طرف مامون رشید دیگه دوران دیده ده تلوین دوره رنسانس اسلامه دیگه از ده دوران ده دادین همین فلسفه این درو تر مذهب این درو ویدست یعنی ده اسماعیلیین یک از به قاق هم ویدسالی ده ارو دین قاق فکر چی دا ویده ارو تود بنده تند حق نسته ده تو سوال که تود بنده تند حق نسته ده تو پیشت تو فکر چی دا و هر چیز کتابن سیاث اکویتی بفهم اما ازیدند دوره یاده ابو اسحاق یعقوب سجستانی تا فلسفه یونان ویرد دیتا کشتر اسماعیل قطع یعنی ده ایدس دی کشت ده اید مذهبر یه خاصیت فلسفی دید یکو خدای ده حواله به تلوین یا خدایی که ده حولت واجب الوجود یوتسا ایدت او یکمین بار ویرد ده اید از فلسفه یونان یادچین یعنی ده تعریف اسلام تعریف نبود خدایت لذین تم به خدای کار نیست هر چیزی تسوید اکویتیو تم به کار نیست اما ایده وی وقت سپیکس ده خدای اکم دنیای ترنگ پیدا چود
در دیوند جواب نور لدن پیدای جوش اما بعد از دیده ناصر خسروی داد پراس ده اسحاق یعقوب سجستانی بخصوص داد یدین داد ایده فلسفه قد لوین ده عقل کلتا نفس کل ده پیدایش یک می دنیا را داد دلیلین وارین ده ایده دلیلین قد ایده دنیا ات کائنات فقط پیدا سادش ایده از یه چیز انداز پیدا ستا ده نور اکید بیگ بانگ یا مهبانگ ده تلوین فرصته ادمس اده اکتر ده لپس قریبه ده از یه چیز از نبود اما اصلا ده یه چیزی ده پیدا ساد اده و دلیل یا اکو حق لفود اده اوله خدای پیدا سچود یا حق لفود یعنی عقل اکو ذره ده یا ذره زلیک ولوین خو اسبنده بیگ بانگ اندو بتسلیوینده ذره خو یو شچیفت خو اسبنده پیدا شد ید اکید خو بتله حق لید خب نور مذهب اسماعیل فوق چیزات علمت فلسفه فکر کشت مثال شده اکوی رقمی ده فلسفات لوینده تماگو کتاب بخاری تشویه ده دیگه مردمی نردیا اکدیز اهمیت و مندت ارزش و منده گویا یا بعد از قرآن دومین کتاب مسلمانین اما تماشه چیزی تو هم درونند خرافاتین ده نال چربس ارجان ده تسوینید دم زینید اده نمرودن ویوز پفچود نال ده وزن چیزر و امضم تسلقتا مغن چیزر و امضم تسلق نست دنجت ده نوح پیغمبر سیاد خو بعد ایده فقط زندجانی نتسوی در کشتی وزنت چیمته نوح هم زوغ چود خو ادشت و من درو و امضم تسلقتا و ام شرمگو فقط بینینتا یا بی شرمت بیایو آیا ایده اسماعیل ایده نور اکدیو گاپی نرد یو باوری دی ایده یو علمت فلسفه درباره دین فکر تکیشت علمت فلسفه زندگی تکیشت یو تا قطعا ادساج گاپینرد باور ندید در گاپینن اکویف مردمی نرگرید جده واد غلط گمیس دین فکر کنین دین فکر چی داوند دمس ارای علت دند ارای سببین دند یو جهل نافهمه یو شوج یو بیچارگی و تلیوین کم بغله اکدادین ارای سبب دنده یه آدم باید اکدازگه قاق دین فکر کشت فلسفه فکر ما کشت علم فکر ما کشت دونجا ده یوغل پیشتو شوج درد وندت علم نست دانش نست تقریبا به علمت به دانش دمانون است یو مکتب نشیج لب آدمی ده مکتب نشیج فهمی و دکترا این زوجشون فهم برای چیز خو اما بعد غلط اگه قاق درباره دین فکر کنین علم مرد اجازت ندینده تر دین یو دید فلسفه را اجازت ندینده تر دین یو دید یو شوج دو ایده شوج درینده تسپیشتین وات دوزخی کو ساوین کو ویفت خدای مجازات کشت ایده داد جنو سببین و یو کم بغله مز ورده دو علت دیم وید یو کم بغله مدل و میده کم بغله بیچارگی ده بی پولت کم بغله یو دیده یو کم بغله علمه ایده دی علمتی هم گاب داد اما دی کم بغلی دی مش فقر دی تلوین دی اصطلاح فلسفه ید از ایدن سویده دی تمام چیزی تر طالبان داعش بوکو حرام خوی دیف افراطیین یا اکستریمیستین تمام سنجابید فقطین تر دیف اکواد جوانین دی وادین کار خور نورود بیکورایم ود لبدی در اروپا از امریکا کانادا این دیف قطع یک جایی واد مسلمانین سیده وادی بیکاره وادی مکتب نشید وادی زندگی وی ورقینه شد آخرین اندای خو تو دین اکتر دیف ویرونگرین شروع شد ایده پس وای هم بیاد اکتر دیده بی علمه یعنی نودونه جمع شوج درتو جمع ایکو فقر یا کم بغله یک جو دادسین خدا دی آدم رمیده یو باید ایدیز دتلیوین دوگماتیک یعنی ده ایدیز قاق فکر یا کشته ده ارو هم دین ما هر چیزی که میف کتابین اندی مثلا هم دین ما یکم دین غیر رسمی ای چیز نیست
همو اسماعیلیان ام فکر فلسفه اسماعیلیان است، ام فکر علم اسماعیلیان است. دیگه به مورد نیست ده ماش امام لفته تما علم شوید، تما علم شوید، درس شوید. دیگه کسی دنده ماش باید گیده شده اجازه داده ده اگه ده خوگاب یه دچک در موضوع می زبینزاکو دوارم اکتر می خوگاب ده کودک باید سرانگ تربیت سوید. کودک تربیت چی داورد یکم سر اساسی ده کودک باید ارمت سوید. ارتو به سن سال زلیک سفید یه باید ارمت سوید. ور باید احترام سوید. ور باید ودادت نان بس چشم ما کین ودادت نان فوق وقت کد به ما دادین مالی من تو قرار نست تو تا نفهمه تو کودک تم پدیو گاپین کور نست. اید یکم دیده باید کودک لپاش ارمت سوید. دوم کودک باید آزاده دادش سوید. اما به آزاده مثل سرانگ فهمید تما یه چورچوبا یک برکنید تا تلوین روز تلوین رام کن. ورد به رام که ما دویست ورد از گوی ما دویست ده توت میک می درونند. اما این تو خیزم بده که چورچوبا اتا تو به تربیت که اکتر ده نگجید تو ویدن ورد ارمت قده باشنده قده ده پوچک رزین دزگه کورماکه دزگه گندا و گندگین ورد کودکونال کودک زفته ورلو و اگر تو تلی ویده نفهمم آدم تا دوزخ سویدت آدم تا دیوین دادین خالی ور نست ورد اک دوی زفته ورلو اک دوی حقل برابر قطع تو ورلو و یه تو باید بیده دفاند یکی کودک کرد ارچون زولی که سفید فرق نکشید سندک سلام ورکنید پرو اسوید دور سلام شد یا تا شرمنده سود یک برگته تو سوین یا تا پرو اس تو تر سلام کشید کودک قطع بازه کنید کودک قطع اساسه ودادت نان و خدیر ورو و خدار یخ یو غاز بس ویدیو غدا بوز وید فرق نکش مقصد کودک و قطع بازه باید سود یکو به داد یا بنان یه دیوی چه سنده یو بازنده سفید و هم یعنی ایکمان دیده باید ذا آدم باز ایک به بازنده سفین یا ارای آدم ایک به بازنده سفید دادت نه فرق نیست دیگه اون کاری ده رو یا بافت ده زباده بید سکنید یه دین ایک ده وقتا ایدی کودک قطع ام بازه سوین ده قطع بازه کنید امام علی اند یه حدیث ده نالی ده ارچند کودک سفید ایک به کودک قطع تمام کودک خو کنید یعنی ایده یکو کودک هر چیز سکشت لودم ده در چورچوبایا که در چوش اره چورچوبایا ده انجوش یا تما خیزند اما ایده کودک قطع کودکونا بازه کنید ده کودک کرد اکواد هر چیز بازینگارا کن سویه و قطع زید خو و قطع نثید ایده یو فهم ده مند اکودند اکم میکورسته کنم یم گنده نیست یو ورد لب محبت و قطع وید یو فهمتک دی چی دنده ده یا منان یا مطاعت یا مورو یا مویخد مادین لب موجیوج اوزو میورد لب عزیز اکید محبت ایک دست یوده ده تمت ایدم خو چورچوبا مس وارده ده رهایت کنیده ده وید لب جیو چود و قطعه ده محبت چود ورده ده ارمت چود یا ده ایکازی دنده هر چیز دیگه ورد سلیو وید یا تا وارده ده یا نغوشد آیا کودک کرده از چند سالگی ده کودک باید تعلیمات دینت مذهب و قطع سرسوید کودک از 18 سالگی یا 4 سالگی ده یا خدای در فهم سود یعنی ده یا ده به یه چیز بنده یه باوری ده یه چیز یست ده یا خدای یا ده از خدا دادن از اولادین ده شین ده خدای است ایده کودک کرد ایده خدایند ده صفتین لوید ده بشندین خدایند لوید ده کودک کرد ایده في سن سالر ده خدای یه مهربان یا خدای غفار یا خدای بخشش ده یا که خدای روزه دید خدای رزق دید خدای ماش جیوش خدای ماش رفیق خدای ماش دوست ورد یه خدای ده یه خندون ود یعنی شنت مدون ورد رسم کنید اما ایده غل اکید خدای ده
قرحونند ده کتاب اوی دیگه دینن ده ای خدای بد قارت خدای رو تیش بیت خدای دست گذش دیوونه چت کودکر لیفدو در کور نیست بیشت نقل کودکر در کور است اما دوزخ باید رنوش سید کودکر از دوزخ شد چی دوگه اچت در کور نیست کودک لکه ایده خدای دست فکر ده خورکشته یکت خدای مس مجنو یک کودک اما یک کودکی ده لب با تربیت یک کودکی ده لب خوشروی پینیز یک کودکی ده یا ستن خونه کشت یک کودکی ده خیدن یا خونه کشت یک کودک یا خدای ده یا مثل مجنوبیات خو بازه و چکشت یک ده خو بازن ده ایچ برغا ندید ایچ ندید ایچ قطع ذیب نکشت ایچ نمو نکشت یک دست که خدای باید یک ده کودک دک چوشت اما ایگو خدای ده وند پولیسراتت وند خدای ده وند رو جهنمت وند رم یاد ستودت آدمین تیاسی نرم تا پدینینت ایت کودک ده ایکازی دنده ده ایت ایگ ده خدای ظالم فکر کش خورد ایت ایگ دست گده فکر کشته ده روید ای آدم ظالم ده ایت بدقار مدوم تیش بیتید دونده دراز بونین دونده اوزا که سلاد ترکال خو موث دن خو نفهمم دن چیز خو ایت ارچای پدین ده صدی ده ایگ ده خو موث قطع وزیدت ویتا پیش توجد ویتا یس ویتا اریاد سپته ویتا ویتا زنده زیند دیجات کودک باید در باره دیو جنو گاپین ده داد کودک شورت سکنین دیو لیفدو در کور نیست تر 5 سالگیت خوک سالگیت تسود کودک اکویف چیزی نده کودک کردمش اسپروت سلود ایت عاشق خدای سود خوب است ایده از کودکان ده خدای دست تصور خورچو جده ایده جنوبی غضبوت یا ده جنوبی غاصبت ایده لب توزات لب بشاندت لب خوشوی بوزه کشتد ایکازی دن ده اید تر خوک سالگیت 5 سالگیت اید عاشق خدای سود ایده دوران دیده ایده خواهم سن سالین قدم استنید ایده لطفت کرمت مهربونت بشاندی خدای نقلت کشتد ایده جیو جیده ایده خدای ایده همیشه دقت ود الا بشان رفیق درد الا بشان دوست درد الا بشان آشنا درد اما چیزر دیده ده نورید چیزر دیده ده نویند ایده شد چیزی دیده عزیدن وستات نگجیسم تر ده طرف ده تر وف سالگیت وقت سالگیت کودکند چیز خصلتینت خاصیتیم پیدا سد یوتا نشتیست ده تلوین وجود اثبات وجود خدا یعنی ده یوتا سوده ده باید ده خدایشش یو ثابت کشت ده خدایشش یو باید ورید ده اکید خدای ده داد خش روی صفتین اندنسا ده اکید دسگه سیده ات باید فهمش سود از باید دیوریوم از دوینم ادی کسی دنده ده کنجکاوه در باره خدایت در باره خدای وردا سر سود و یکی دنده درتا سوالین در پیدا ستا و سوین ده خدای چیز خدای ترنگ خدای کادند یکی دنده باید دادت نانین چیر کنین دادت نان خود زندگی فیلم جنوب ایدی کودک در او نقل چی دو سوین ایده ترنگ زندگی واد چوش وادین ویف زندگی قینه ویف زندگی ده وادج ویف زندگی ده بشانده وادج ویف هر چیز ویف زندگی ده سوش دیدین یه فیلم جنوب ایده کودک در او نقل چی دو سوین و دی کودک دست تصور سوده ده اید فقط دیده دادین ده تسوینج اید از خدای بعد از دیده وجود خدای قطع ایده یو کادند سرانگیو تامر دیده وستا یکم سالوندکینت پتیراج کودک درو سفینتو و ازیدن تا تریدید دیگه نیم ده تربیت چی دو تا دیر تر مکتب نیم تا رستر دادت نان مکتبند باید دیده معارف کتابی نکشته ده کتاب دینی چکشت و ایده نور مسلمان دولتی نویف کتاب دینی ده کودکی نرچشویه یا خالی شوجت ویس کودکی شوچیدو کودکی اردک ده خدای دست گیده الدين بيشت الدين دوزخ الدين يوتس الدين أجدهور الدين ثدو الدين كتابينين أما شيء چیزی ده و یک بار طرز بوده آدم ده فلسفه تا علم فکر چی دو بده دو دم ده اسماعیل هم از ابند علمت
فلسفه فکر کنین چیزی ده کودکین اخلاقت معرفت اسماعیلان ده طریقه چیزان ده درصدین بیت العلم درصدی وقت کتابین از کتابین ده معارف اسلام دولتین اندیف تزودین لبد غلا فرقین وار چیزی دیمان ده پیغمبرین نقلیین کنین سوگ جنو دیورد نقل کنین از ابراهیم خو تر نوح خو کشتی نوح خو بدر تر موسی خو تر دیوین سدین دیو سوگ جنو دیور نقل کنین اده دادین حقیقت دادین ایداد پیغمبرین دادین انصافت یو کودک تقل پیغمبر نفهمد یو کودک تقل دی نفهمد که پیغمبر چاید پیغمبر چیز wird lövet beschant oder menen wis die fallen den ganda oder men wis det ju bide de fante de dönja de am soje in derun de beschant am soja ist am soje in derun ganda am soja bad bir misol video eda mash am soje in sa roida de mal vid numen jivdo dar kornist mole de chesiet de mash am soja ro am soje in derun ganda mis ist am soje in derun bescham mis ist am soje in derun nemogar mis ist sharatgar mis ist yotabat khobat fante de wadin chai bad wird سوق جنوب دیو دوید امیدس که بشند آدم بودش ونوم ابراهیم بودش ایدس که بشند آدم بودش ونوم نوح بودش ایدس که آدم بودش ونوم ایگا بودش دیو سوق جنوب دیو کودکین علم دین قد ایدس سن سولار تربیت شدو دادن دخول دست بعد داد خوبت دیگه کتاب درو شاید سین از کتابن دخوبت خو سوالین دیگر در جواب فرین یک کسی ادن دیده ایداد کودکین تا دین یه خرافات قبول نکنین در دین فلسفه تا علمی قبول کنین چیزی ده ماش جامعه شناسی قطع دیوارن ده فکر اکید از جامعه هنده از خوب رانده دی کودک دویسم ده کودک ما يقدسجا يعني ده فوق سوق جنو فوق الزندا فوق تصوير جنو وارم عكس جنو والصورة جنو إدي كودك ديف دي برون دلا كمت إدي كودك ديف نغوشتو ديف أسوكشو بعد دين طرز فكر يكون دوغماتيك دا ديني قوق تنسيد دين تسيد دي فكر فلسفة فكر جامعة شناسة فكر علمه بعد يجا موضوع ده لب مهم يو ده غير سيد کودک تربیت شده و دینه اما ایده ماش بعد ایده خو فرهنگت خو تاریخ ایده خو کودک سرانگ لوفن ایده کودک باید فهمتو بده اسکایویتش یعنی ده تسلیفم اسکایویتش ده معنی تنیده ایگو به از زبا و دادت بابین چاین واد ویتس و دادت بابین سرانگ زندگی چوش یکو به مردمی که ده انجا ماش مثال برم خو پومیر مردم ایده ماش دادت بابین سرانگ زندگی چوش ماش دادت بابن چیز میراث فرهنگ معشریت چی اد سر اساسه ده ماش دادت بابن چیز میراث معشریت چی ماش دادت بابن بیف تاریخ سرانگ ویتس بیف مدنیت بیف فرهنگ بیف زفت سرانگ ویتس دی کودکر فهمون تو بده اد ماش دادت بابن ویتس بعد ورم ده خودی ده پوچک یارزین چیزی ده ازم تو دادت بابند تو بابینند یکم سود ماشم من نوریز وود اما این مقصد قطعه وود مقصد قطعه وود نورم ماش قل نگامی یک دیسک چوش بعد یک دی کودک کند اده امیدوارد چی دو تری آینده ایمی فرهنگال خود جای تلاکامتا یک دی کودک تری آینده باشند امیدوارد که نمیده توت اسمو بیده مکتب شیج توت بیده مکتب شوی توت بیده آدم ساوی توت غلاده ساوی بعد در اردیگوه وستاد دیوید دویده ازم بی سواد بود ازم بداد مباب صاف بی سواد بود بی باب صاف بی سواد بود و این ایمی فرهنگ ایمی زف ایمی تاریخین تو مویت ورود ازم مثل ایمی خو کم سواد قطعه ایمی خو دوندی کم شیجین قطعه می دست انجور جتا اما از من دست باوری ده تو تا می بیده ده کنه تو تا می بیده ده یاسی ده تر ایگه پشتر تا می بیده ده فهمه یعنی ده ای امانت جناب ای ده کودک تو سپورتو خو ای کودک باید ده فهمد بعد ای ده کودکن ده تاریخ ایدم تاریخی که ده ای که نوری که کودک زندگی تکشت دوام بیارینش زندگی
دی بوبین قد وصل چی دو یعنی ده تمت سفهمه خب بوبینت بیوی نومین سفهمیت بیوی زندگیت سفهمه یه تاریخ جنوب ایدی کودک ده نقل کن یه کودک ایدی وده فهمت یه تخوبت یه تصور تاریخ اگده خانواده ده دادت بوبین سویت دادین زندگیت شو یه تصور یه تاریخ دن سوگ جنوب ده آمو باب ما فلانه وش و باب فلانه وش و باب فلانه وش وند ما دست گزمت بتوام زمت یکورچوش یه تاریخ افسانه جنوب در اکسده خو چی جماعتن در سرچیدو خو دی کودک لفدو بعد اید کودک تصور از تاریخ یک جامعه ده اید بنده زندگی زکشتر سوید کودک لب اساسه دیگه این تاریخ لفدو اما نگاتیو تا منفت نای گندگی لیفدو در کورنست دیگه خلق مثل ماش پال را زندگی سکنین ویف تاریخ در لیفدو اما دست که لیفدو نست ده ارو ماشم باشند دادین گندا یا دادین باشند خود استیجایت خونه لیفدو زم گندا تا لیفدو کودک در کورنست ده ماشم از دیو بیت ده دست که لیفدو در کور ده ماشم ذو مردم یودن زندگی که نام پاله بس پاله ایدس که ده ذو امسویا زندگی سم دین تصور شد چیزی ده تصور از تاریخ خانواده دنیا است بعد در لیفدو بده ایدس گیده ماش یدن تو امسویا زندگی سکنان ایدس گیم و خلقین یستده ماش پالن ده مردمین ده واد ماش قطع امسویا گند زندگی کنین وادین و میدان ویف تاریخ ویف زندگی اما دست گین اسکایی وادش سرانگی وادش ید کودکرتا ید سود تاریخ دیگهین اما بعد لیفدو دیگه کودک در کور نسته کودک اکسده زلیکن دهیو نگاتیو یعنی منفی گنده فکر چی دو در سسود یتا وندی که مغزن رسخو یتا خوش ویدیو نویده دویم مغزن نوشن یتا اکتر دغلگی رمز اکوی مردم ده به امسویا گنده زندگی سکنی ویفتا بدویند اکوان مردم ده به امسویا اینسا ویفتا یو بدویند ویفتا یو گنده لیفت خوب بعد سرانگ سوید دیتا یو غلا سوید خو زریوتر دلیف خو وزریوتر ویگا زریوتر دلیف خو بعد اکس دنده یو دیده اكيد بدبينات اكيد جندليف دو يتسرسد اذا بدبختي كده مسلمانين عندي كده خاصيت ده خو مذهب ده همیشه اگه مذهب ده تسوین ویت بشان لوین و بيف دیگه مذهب ده همیشه گنده لوین خو اذا کسی دن ده وایدم تربیه خو یکم گابده اد فکر گنده دینت کسی دن سرسده مو مذهب سر باشند ادی ده مپالن زید شیعه غوله اد رافضه اد کافر دن پوتجون ده زریات قط گاب ماده تر ده زریات خودس ماده اد الروم یا اد اسم طرف لیفدو ادی کسی دن یا ده یکس دی کودک ده یکس دی زلیکن ده فلسفه تا علم فکر چی دوت از دماغ زن زوادین اد اگه ای طرف مغز اگه یو دین فکر تکشت یو ترس فعالتا یکم ای طرف مغز ده یم فکر تکشت فلسفه تا علم فکر تکشت یم تا دیگه قاقسید وستا خو اگه کودکان تا اگه فکر چی دو به طرز فکر فلسفه تا علم تا فکر قاقسید بدت ای چیزت نرس بدت ای گن رسیده رو دیگه مذهبین گنده دیگه خلق فکر گنده سر بشان خلق ماش اسمو بیده ده خلق کنیست یا مو خلق یم دنیا ریما تمدن ووج یا مو خلق ده دیگه خلقی چیزت نبود دادین قال موی خستن جوف خودینت ماشان مشیر لیودد ماشان میچودد ماشان بچودد رو ماشان ده سر بشان مذهبت ماشان سر ایده کسی دن دیده ایده یه جامعه درونن دشمنه ایدتی ده ارسالو یه درخت نیده خو اتزن دست ویش میسوام کت کنیتا یا ده واسوام ویش تساندیست یکی دشمنه یکی بدوین توه دیگه این تا ایده ده اندیز ده تیز ده بعد از ده مکتب اند عموما تاریخی ده درس صداش باید تاریخ ایدیف تا گفت سنفین را باید یا سوگ جنو نقل سید از آدم زید و من نقل ماسید باید تاریخند از ده اشغالگرات روی ده فلون روی ماش باب ما فلون سلطان و در هندوستان ته عملات شد خب بعد هندوستان اند به مردم زید خب به مردم مسلمان شد بعد این کودک در کور نیست کودک
وایک دویوت و دیو کودک یه جزمت خرافات فکر دیو کشت ایده وزمس اکوی جنو ویم مثلا جوام وزمس سلطان محمود جنو ویم خو شمشیر دادم خو ترین دوستون ساوم خو کسی یدن دیده اگه کودک خوبه اگه مکتب اکستریمیست کشت کودک اینرد فیلمی ده و ذات ویف درونن سوید ویف درونن ده زیدو سوید کودک اسوی باید درس وید اکواد کتابین ده ویدو نام باید کودک هم به کتاب همیشه چسنده چدوم کودک چدوم کتابین ده شوید بعد از ده کودک اینرد اگه امکانیت سوید شهرین درونن تر موزیم ویدو در کور تر موزیمی ویدو درون تر نمایشگاهی ویدو درون دیگه مردمان دیگه خلقن ویو زندگی ویوردوشتو در کور و بعد از ده ویو کودکان ده ذهن باید مقایسه سوید ده اوتسلیوین ده IQ یعنی intelligence quality ده کودکان هر بار یک از ده وف سالگن ده سر سوید ده دادت نم باید یه سوالین خور کنین از هر کاتگوری هم سلی ده دینه فلسفه علمه بعد ده اینک ده کودکان از دیوند امتحان زین وس سن برابر سال برابر سوالین وردادین آمس دین آمس فلسفه آمس علم ایده کچه سینده یوتا سرانگین فکر کشت و چدو من ترپروده و درونن داد دیتن آیا علمت فلسفه آیا دین اگه چیزی بعد ده اگه دین ده از خرافات تسا لب ده سوید باید دادت نانینت مکتب کار کنید ده اگه دی کودک دوستی که گمس ترپروده وین ایده لکه در دل غلط فکر فلسفه فکر علمی در دادش سویده ده در آینده یه دوگماتیک فکرگار دین ما سوید در باره دین اکستریمیست فکر ما کشت در باره دین یا در باره تاریخ یا در باره جامعه شناسه یا در باره هر چیز دیگه مشت انجام باید کودک علم فکر کشت باید کودک فلسفه فکر کشت ماشا چلوف نست روی دیزگا فیلسوف سود یا تری کارل مارکس سود یا ایگل سود روی کانت سود هر کودک هم مثل کودک باید فلسفه فکر کشت فلسفه باید زندگی کشت و دادت نانکار من دیده کیدند موقت تیار شد دوستین انشان روی ده از دیگه چیز فایده نک فایده است دوستک مثل اگه سوادش وایم غلا کار چوش خب اگه دوستین هر چیزی چه خواهش کنین ده یه چیز زیاده ده مقاب ده هم در روست مثل کلیف هم ده فکر فهمید دباوت کنین یادید زیاده هر چند چیز لیف دور وید اگه نوید یا سوال وید دم موضوع قطع سوال پیشتین اگه نوید جام کنم و یک افتار جستم ادمین دوستی ده چیز موضوع دکتر کنی سرائم مولا فکر من نگابون یک برگه زندگیت مشهد یک برگه صحبت فوق وقت تمام مقدس سبات
و تا هفته آینده رو تشکر استاد پامیرزا در قلاب گپین و سلامت وید. خب هفته دیگه واس ادمنین مخوش کدیده ارائه موضوع دست که موضوعی هر چیز سفید و وارده هم دوی ور تیوره انجا هم آخر ساعت آخر روز تم موضوع تعیین ماکینه تا سواردی موضوع تعیین سکنین و سلام دوستین قد شنید